تاسو څه ګڼئ دا خبره رښتیا ده چې په افغانستان کې دا وخت د جینکو په تعلیم باندې بندیز لګېدلی دی؟ که داسې ده نو ستاسو په خیال څومره جینکۍ په افغانستان کې دا وخت د تعلیم حاصلولو نه محرومه دي؟ بله، من قطعا به این باور هستم که آموزش دختران در افغانستان ممنوع قرار گرفته است و این وضعیت دقیقا زنجیره از فجایعی را بر پای اصلی افغانستان رقم میزنند. اینکه بگوییم چند میلیون دختر تحت تاثیر همچون چیزی قرار گرفته‌اند تنها نمیتونیم با آمار سنجش کنیم، چرا که در آنجا آینده یک نسل در حال نابودی هست و بازگرداندن دختران از در مکاتب فکر میکنم سوق دادن آنها به سوی تاریکی هست و مانع شدن آنها از همگامی و توسعه کشور در سطح کشورهای اروپایی است و همچنان ممانعت آنها با هیچ باور، با شرف و کرامت انسانی سازگار نیست. اکنون میلیون ها جوان در خانه های خود با ناامیدی و این دغدغه هستند که چگونه می توانیم به کشور افغانستان کمک کنیم و چگونه می توانیم در مسیر رسیدن به این کشور در جایگاه های همتراز با کشورهای اروپایی هم در زمینه علم و هم دانش سودمند باشیم.